آقا خیلی خوش اومدی. قربون شما. قربونت برم. بالاخره قسمت شد شما رو ببینیم از نزدیک، ویدیو با هم داشته باشیم. قربونت برم. سلامت باشی. چه خبر؟ اوضاع احوال؟ شکر خدا خوبه همه چی. سری جدید، سری میده. آره سری جدیدی که آره اخیراً اومده سری مید هست یا سری میان رده ما یه اکونومی داشتیم، مید رنج. آره یه استریت گرین داشتیم. این بین این دوتاست. آره یه مید رنج هم داشته باشیم کنار چرچ واردن و بله دقیقاً که مجبور نباشیم اسم بذاریم و عوض کنیم. بعد ممکنه مثلا سری استریت گرین دوباره تکرار شه؟ قطعاً. ببین این سری هایی که گذاشته میشه تکرار میشه، مثل اکونومی که تکرار شد. استریت گرین هم تکرار میشه، بستگی به این داره که ما بلوک هاشو تعمین بکنیم و اینها، ولی تا جایی که بشه فعلا موردی انجامش میدیم. برنامه داریم که در آینده بیشترش هم بکنیم. سری میدرنج هم که میان رده هستش و به پیپ هایی گفته میشه که از لحاظ ظاهری بیشتر کار میبره برای ما، یعنی نسبت به اکونومی یه ذره کار بیشتری میبره. آره زمان بیشتری باید روش صرف کنیم، هم توی فینیش و دقت کاریش و همین که به هر حال یه رینگی اضافه میشه شاید بهش یا یه مدلی بهش اضافه میشه، به هر حال از اون حالت سادگی درش میاریم. یا این که خدمت شما عرض شود که از اکریلیک های مختلفی استفاده میشه. معمولا هر سری سعی میکنیم یه تیپ و قیافه بهش بدیم، هرچند هم که تو فکر تکرار سری آذر هم هستیم. سری آذر آره چون استقبالش زیاد واقعا شده. سری زیبایی هم بود، محبت داریم، واقعا زیبا بود. به خصوص از نزدیک دیدم، تو عکساش خوب بود، از نزدیک دیدم واقعا به همون زیباییه، خیلی جذاب بود. خواهش می‌کنم. با عزتون بفرمایید. این دست مهندس هوشمند دیدم و چقدر کاراکتر داشت اصلا. اینجا ما توتی و دارکوب و انواع پرنده داریم. خیلی خوبه واسه ما که حداقل بچه شمال کشور هستیم و به این صداها و این فضاها عادت داریم، برای ما دوست داشتنیه. تهران برای من خسته کننده و اذیت کننده است، ولی اینجا انگار اومدم توی شهر خودم. یه ذره این گتی که سوای تهرانه واقعا واسه من هم همینه، یعنی جای دیگه اصلا روحیه آدم یه جور دیگه میشه به مرور. تو زیادی شهرنشینی بودن، اینجا یه ذره حالت روستا داره. درست. قشنگ. دقیقاً دوست داشتنی، فضای بسیار زیبا و دوست داشتنی هست. آقا یه سوال راجع به سری استریت گرین، این تفاوت بلاکش اینه که چوباش این حالتیه طرح‌هاشی. ببین بله گرین هاش رو به آتشگاهه و استریت گرین به پیپ هایی گفته میشه که به صورت 360 درجه باشه. یعنی ما پیپ هایی داریم که مثلا یه طرفش یه چیز رفته، گرین هاش رو به آتشگاهه ولی در سمت دیگرش نیست. یا دور تا دورش نیست. ولی اونها دیگه هر طرف میبینی هست ایناش. آره به اونها دیگه استریت گرین نمیگن. پیپ های استریت گرین جدا از زیبایی خیلی خاصی که داره، نحوه انتقال حرارت به سطح و جذب رطوبتش هم کمی متفاوته. یعنی خب اون استریت هاش که وقتی رو به آتشگاه هست معمولا سعی میشه، یعنی این اتفاق میفته که حرارت دیگه مثلا به کناره ها کمتر میاده و بیشتر به سمت بالا میاد، یعنی به سمت همون که نشونه بالا. رطوبت و حرارت رو دقیقا اینجوری عمودی مدیریت میکنه، پهن نمیکنه. جذب بهتری داره. حالا تو رطوبت صحبت شد، جذب بهتری. خیلی جالبه، خیلی جالبه، سری جذابیه واقعا. بعد بلوکاش هم گرونتر میشه دیگه، بلاک میگن. قطعاً بله.
قطعا گرونتر میشه. یعنی حد اقلش 2.5 الی 3 برابره، چون دیگه براش نمیشه از بلوک های چیز استفاده کرد، باید واسش از اون پلاتوکس یا پلاتو استفاده کرد، همونایی که روشون یه جوشی داره مخصوص این کاره. دقیقا. ولی با همه تفاصیل چیز داشت، همین برند ایتالیایی چیه این پیپه؟ ساوینلی هم داره و اگر دقت بکنید پیپ‌های ساوینلی مثلا اگر قیمتشون 130 یورو باشه یا 135 یورو باشه، همون خیلی بیشتره. آره من فکر کنم استریت گرین میدونم، همون پیپ استریت گرینش بیشتر از 2 برابره، یعنی حداقل 2 برابره قیمتش. مثلا میره رو 300. آره یعنی اگر مثلا 130، اون دیگه مثلا حداقل 260 به بالا. اینو همون می‌خواستم برسم به بحث قیمته. آره چجوری با این قیمت میشه در آورد اینا رو؟ این وارد کردن چوب هست، بعد هزینه اجاره، نمیم سایت، کار فلان، خیلی ابعاد زیادی داره دیگه. یعنی آره. یکی دوتا داستان نداره. درست. میگی مثلا من باز خودم نشستم هیچ خرجی ندارم، یه چوب میرسه دستم و اینو بدون کارمزدی بدون هیچی چیز میکنم. یعنی به این راحتی نیست که آدم بتونه ارزون در بیاره. این پروسه ارزون هم که نه، مناسب، خوش قیمت، کاله با کیفیت ولی قیمت مناسب. و اگر بخوایم قیاس بکنیم ارزونه. اگر بخوایم واقع گرایانه نگاه بکنیم مناسبه. یعنی در مقابل پیپ های دیگه‌ای میشه گفت ارزونه، چون تقریبا میشه گفت نصف اون قیمت. دلیلش هم این هست که یه مقدار ما به خودمون فشار میاریم که قیمت مناسبی ارائه بدیم. به هر حال ما داریم تو این جامعه داریم زندگی میکنیم و به عنوان یک نفری که یک کاری از دستش برمیاد، شاید وظیفمون این هستش که یه مقداری تسهیل بکنیم برای اسموکرها تا بتونن با قیمت مناسبتری پیپ تهیه بکنن و این رو یکی از وظایف خودمون میدونیم. یعنی یه مقدار به خودمون فشار میاریم. اما در اون سمت قضیه یه سری عوامل دیگه هم هست. ببینید در ایتالیا شما فرض بکنید که یک شخص خب با همون قیمتی که ما میایم یه بلوکی رو تهیه میکنیم تهیه میکنه و از همون بلوکی استفاده میکنه که ما داریم استفاده میکنیم. پس تا اینجا هیچ تفاوتی نیست. شما دقیقا از ایتالیا تهیه میکنید. دقیقا. و حالا تفاوت از کجا شروع میشه؟ از اونجایی که اون شخص به هزینه های ایتالیا داره هزینه کارگاهش رو پرداخت میکنه. اجاره، هزینه کارگر یا استادکار یا هر چیز دیگه. خب و زمانی که پیپش به حال محصولش نهایی میشه، خب اولا که خب یه مالیات خودشون دارن. دوم از این که 1% سود مازادی به عنوان برند دارن. خب پس اینها رو بخوای رو هم دیگه بذاری خیلی زیاد میشه. ما متریال رو به یورو میخریم، هم خرجش بالاتره، بعد حالا یه پول برندش هم میاد روش و این میشه که قیمت میشه. حالا ما خدمت شما عرض شود که متریالمون رو به یورو میخریم، پولمون رو هم چنج میکنیم، از یورو اونها گرونتر میشه تا بخوایم این تحریم ها رو دور بزنیم. آره نه مثلا ریال رو تبدیل به یورو بکنیم و برسونیم دست اون فروشنده، یه مقدار هزینه ها بالا میره. اما از اونجا به بعدش، یعنی زمانی که وارد ایران میشه دیگه هزینه هامون به ریاله، سودمون به ریاله، خدمتتون عرض شود که پرداخت هزینه هامون به ریاله، اجاره و بقیه مسائل ها، چیزهای دیگه که حالا که همه در جریانن که چقدر هزینه‌های مختلفی وجود داره به ریاله. پس اینجا میتونیم یک تفاوت ایجاد کنیم و خب اون سود مازاد برند رو هم نداریم.
پس بنابراین میتونیم قیمت مناسب تری رو ارائه بدیم. این قیمت مناسب تره میتونه یعنی میشد که ما قیمت رو بالاتر ببریم. خب یعنی خب میتونستیم بگیم که مثلا این پیپ داره میده مثلا به فرض مثال 8 میلیون تومان، من میدم 6 میلیون تومان به جای 3 تومن مثلا. آره. قشنگ میشه. ولی اینجاست نکته مهمه، اینجاست که ما به خودمون فشار میاریم، قیمت رو میاریم پایین تر، میتونستیم مثلا سود بکنیم، دغدغه نداشته باشیم، اما دوست داریم که تو یادها و تو دلها باشیم. خب شاید در مقایسه مثلا فرد بیاد خب اینم 8 تومنه این 6 تومنه، پس من اون 6 تومنی رو میگیرم 2 تومن کمتر میدم. و این هزینهش فقط مالی هم نیست. آره. یعنی شما باید تبلیغات چیز کنین که اینو جبران کنه. این طرف میگه خب این قیمتش 3 تومنه، شاید پیپ خوبی نباشه، با اینکه طول میکشه واقعا. آره. ولی طرف حالا بگیره میفهمه چه خبره، ولی قبل از اینکه بگیره دو به شکه، بگیره به خصوص پیپای بعدی رو بگیره یه مقایسه کنه میفهمه که کجا اومده. نداریم همچین آماری، یا اگر هم باشه بسیار بسیار کمه که مثلا کسی اما پیپ گرفته باشه برای بار دوم، سوم، چهارم، دهم و خیلی چیز دیگه نگیره. خب مثلا شاید مثلا فرض بکنید یه ایرادی مثلا پیپ داشته دست مشتری رسیده، مشتری هم بهش برخورده، حتی مثلا واسه گارانتی هم نفرستاده. خب ما دیگه نمیدونیم، از اون جزئیاتش خبر نداریم. گاهی وقتا میبینید در کار وقتی داری یه تیراژ زیادی رو تحویل میدی، 5% رو اگر محاسبه بکنی، 3% رو اگر محاسبه بکنی که به هر دلیلی خطا داشته باشه، خب این درصد تعداد کمی نیست و شاید لابلای اینها 1 نفر، 2 نفر، 3 نفر بوده باشن، اصلا به ما مراجعه نکرده باشن، گفتن آقا ولش کن این پیپیرانی پس نمیخوام. میگم درصدش من نمیگم نیست، شاید درصد خیلی پایین، آره شاید هم نباشه اصلا. خب ولی من سعی میکنم که از اون برای ماجرا نگاه بکنم که خیلی چیز نباشه و زمان میبره. ببین ما برند شاید نباشیم الان، خب اما داریم تلاش میکنیم که به یک برند تبدیل بشیم. رفتارهامون، برخوردهامون و مسائل دیگه، چه آن چیزی که مشتری میبیند و آن چیزی که مشتری نمیبیند رو رعایت میکنیم. یعنی بحث قیمتی که مثلا ترجیح میدیم قیمت پایین تر بیاریم، خب شخصیت این برند است که مردم دوسته. خب دلش میخواد که مشتریهاش این توانایی رو داشته باشن که به جای 1 پیپ 2 پیپ ازش بخرن. خب دلش میخواد که دلش میخواد که مردم سختی کمتری رو بکشن واسه تأمین هزینه‌اش. لابلاشون هم هستن افراد متمولی که اصلا واسه شون مهم نیستش. خب ولی خب ما نمیایم به اون بخش نگاه بکنیم. برای اون بخش پیپای قیمت بالاتری هم وجود داره. خب اما عمده فعالیت این هستش که خب ما این قشری از جامعه که مثل خود ما در طبقه متوسط قرار دارن رو بتونیم به خوبی پوشش بدیم. سعی داریم میکنیم که نزدیک بشیم به برند شدن. تلاشمون رو داریم میکنیم. برای همین خیلی وقتا به خودمون سختی میدیم، خیلی وقتا متضرر میشیم، اما اجازه نمیدیم که مشتریمون متضرر بشه یا سختی زیادی بکشیم. آقا یه چیز دیگه، شما رو گیر آوردم. یه چیز دیگه، این بحث رنگا هم رنگ جدید رسیده و بله. تکنولوژی هم عوض شد. آره دقیقاً. ببین بحث رنگ ها خیلی بحث سختیه. خب یعنی ما بعد از این همه سال کار کردن همه چیز رو تونستیم بیاریم. این رنگه واسه ما یکی از دشوارترین قسمتاش بوده، به خاطر اینکه پای الکل
نه مسافر میذارن بیاره، نه خدمت شما عرض شود که اجازه میدن مثلا شرکت‌های پستی بیارن، هیچ، مثلا هیچ راهی نداره. و خب تعداد میزان استفاده ما هم که مثلا در حد 1 2 تا 3 تا نیست که مثلا یکی بذاره لای چمدونش برداره بیاره. میزان استفاده ما خیلی بیشتر از این حرف هست. یعنی نمیشه که من مثلا بیام استریت گرین رو از اون رنگ استفاده کنم، بقیه رو مثلا رنگ‌های داخلی. خیلی شکل جالبی نداره. استریت گرینه به خاطر زیباییش، به خاطر خدمت شما عرض شود که اون تایم بیشتری که واسش میذاریم قیمت بالاتری داره، به خاطر ارزشمندی بلوکش قیمت بیشتری داره. نباید اون چیزی که ما داریم استفاده میکنیم غیر همسان باشه. یعنی من بیام برای اکونومی یه رنگ ایرانی استفاده بکنم که شاید کیفیت خیلی خوبی نداشته باشه، ولی واسه استریت گرینه بیام ایتالیایی. این در وجدان کاری خیلی چیز خوبی نیست. اصلا با خودش هم نمیخونه وقتی چوب خوب هست فلان هست یه دونه رنگش. به هر حال بعد از کلی سختی و یک پروسه شدیداً مشکل و پیچیده، خب دیدیم مثلا میگن این یک حرکت پیچیده بود، واقعا پیچیده، ما تونستیم مثلا این رو تهیه بکنیم. فقط انقدر بهتون میگم که مثلا از زمانی که خریدش انجام شد در اون کشوری که ازش خریدیم تا زمانی که به دست ما برسه 4 ماه زمان برد. و به محض اینکه رسید و متوجه شدیم که این مسیر درستیه، بدونید که قبل اینکه درشو وا کنیم سری جدید رو سفارش دادیم که برسه قبل اینکه اینا تموم بشه. و تازه این لحظه سفارش دادن تا رسیدن 4 ماه تا اون راهو پیدا کنین، نه اون خودش آره اون که خیلی زمان برد. خیلی راههای مختلفی رو تست کردیم، یعنی نشد. یعنی راههایی که وجود داشت این بود که مثلا میدادیم مسافر هم میتونست مثلا تو چمدونش 2 تا 3 تا با ریسک بالا بذاره، ولی بیشتر نمیشه. نه نمیشه، اصلا امکانش نداره. خود اون مسافر هم ریسکشو نمیکنه و چون خیلی کار راحت‌تری میتونه انجام بده. مثلا میتونه از یکی قبول کنه لباس بگیره بیاره، کفش بگیره بیاره، مدارک بگیره بیاره، پولشو بگیره، بی دردسر. این کارو قبول نمیکنه. این یه پیپ سابینلی گرفته بودم و این دقیقا خیلی خوب شد که دیدم. حالا شاید هم شانسی، مثلا ممکن بود یه پیپ خوبم در بیاد شانسی، ولی اتفاق خوبی بود که دیدم آقا این برنده سوتی دارم و چون اسمم داره بعد من اونجا دستم به هیچ چی نمیرسه. یعنی من تهش میتونم بگم آقا این شلخته اینجاشو کار کرده، اینجاش خراب شده، اینجاش اینجوری شده، نه دستم بهش میرسه بگم آقا حداقل بیا اینشو درست کن. حالا این شلخته ایناشو شاید بهش نگم مثلا گند زدی با این چیزه. این تنونش یه جوری با یه چسب سفید وصل شده به استمش، بعد یه حالتی قشنگ انگار یه آدمی تو خونه بدون هیچ ابزاری نشسته اینا رو بچسبونه، هیچ چیزی نداشته مرتب کار کنه. قشنگ حس یه محصول بی‌کیفیت میده به آدم و دقیقاً $130-40 هم پولشه. دقیقاً جزئیات خیلی مهمه. خب البته ما هم بی‌ایراد نیستیم، همیشه تلاش میکنیم تا بهتر باشیم. و مثلا ایراد پیپای شما تو کجاش میتونه رندوم باشه؟ آخه این همه استمام هم میدونم ترتمیز، همشون اون چیزه رو داره، این یه دست اصلا معلوم نیست. آره ببین الان این چیزی که دست شما هست مثلا این تنون استاندارد رو داره، قبل اون تنون خودمون میساختیم. یعنی یه پروسه‌ای طی شده تا مثلا کارهای 1 سال پیش ما شاید این کیفیت رو نداشته، خیلی وقتا باعث میشد مثلا همین تنونه به خاطر تنون برگشت کنه، تنونش تعویض بشه یا چیزایی دیگه. روز خوبش رسیدم آره همه جوره صده. من میبینم خدای واقعا هیچ عیب و علتی نمیشه گذاشت و این کیفیت رو بهتر کردن دقیقا یعنی همین. یعنی ما همیشه در تلاش هستیم که بخوایم این کار رو انجام بدیم بی وقفه. خب یعنی بهترین رو هم که داریم باز میریم دنبال بهتر شدنش. یه تحقیق توسعه ابدی ازلی هست همینجوری. دقیقاً. ببینید الان مثلا فرض بکنید که ما
یه چیزی هولوش 50 تا شیپ داریم. خب و این رو کم میدونیم و داریم استارت میزنم، مثلا من خودم دارم استارت میزنم که شیپ های جدیدی رو اضافه بکنم. شاید مثلا یه پارت سیتایی مثلا با طراحی متفاوت بیایم شیپ های جدید ارائه بدم که هنوز تنوع برای مشتری ها یا اسموکر ها بیشتر باشه. خب و این که خدمت شما عرض شود که این بهتر شدنه جهات خیلی مختلف داره. یکیش متریاله، یکیش فینیشه. مثلا ما در چند وقت گذشته رو فینیشامون یه مشکلاتی داشتیم. خدا رو شکر امروز این مشکل حل شده است. خب اما مشکلاتی بوده، مثلا یه تعدادی از پیپ هامون به خاطر فینیش مجدد برگشت میخورده. درسته ما اینجا هستیم، گارانتی داریم و خدمت شما عرض شود که مشتری بفرسته بدون هیچ چونه چرایی واسش انجام بدیم و حال میکنیم و ارسال میکنیم. اما به هر حال اون مشتری هم یه چیزی داره دیگه، این که مثلا پیپی گرفته یهو مثلا فینیشش خراب شده ببره مثلا ارسال بکنه، چند روز بمونه درست بکنه مجدد برگرده. البته یه لذتی هم براش داره که مثلا دوباره پیپش نو میشه. اما خب از حق نباید گذشت. این اتفاقی هستش که واسه مشتری میفته و یه مقدار ممکنه دلچرکینش بکنه. اما مثلا امروزی که داریم با شما صحبت میکنیم این مشکل کاملا رفع شده. خب خیلی خوبه. مدت زیادی هم نیست که این مشکل به طور کامل رفع شده، چون باعث خیلی چیزا رو تست میکردیم و تونستیم این مشکل رو رفع کنیم، مشکل فینیش رو. یکی از مشکلات دیگه مثلا این هستش که پیپ ها بعد از یه مدت استفاده کدر میشه. البته اتفاق عجیب و غریبی نیست، مرسومه تو کل دنیا. بعضی از پیپ ها حالا مثلا یه فینیش های روکشی روش کار میشه، روکش های مختلف، خیلی ها شلاک، خیلی ها خدمت شما عرض شود که فکر میکنم از پلی استر یا همچین چیزایی استفاده میکنن و باعث میشه که مثلا براقیتشون بمونه. همونم گاهی وقتا میریزه و ما امروز وقتی میگیم فینیش ما مشکلش حل شد، یعنی این که هم براقیتش میمونه، هم اسموک خوبی بهتون میده و هم مشکل فینیش دیگه نخواهی، یعنی مشکلی براش پیش نمیاد و خراب نمیشه. عالی عالی. بعد اینا میتونه سری مات هم داریم مثلا؟ ببینید در مات چه اتفاقی میفته؟ در مات این هستش که بعد از این که پولیش میشه واکس کارناوبا که همه جای دنیا مرسومه روش میخوره. این واکس کارناوبا وقتی که دست میزنی روش بعد از اینکه چند بار دست زدی از بین میره. ممکنه در همون بار اول از بین بره، ممکنه مثلا بعد از 2 ماه یا بعد از 6 ماه از بین بره. باز هم بستگی به نوع مراقبت اسموکر داره. گاهی وقتا میبینی که مثلا شیمی بدن یک فرد به نحوی هستش که مثلا وقتی دستش میگیره، دستش که عرق میکنه یا هر چیز دیگه به پیپ میزنه بلافاصله از بین میبره. بعضی میبینن نه این حساسیت رو نداره، شیمی بدنشون چیزی هست که آسیبی به فینیش نمیرسونه. بعد از اون طرف هم شیوه نگهداریش مهمه که مثلا همیشه ترتمیز بکنن، یه دستمال حوله‌ای نرم داشته باشن که همیشه به پیپ بکشن بعد از اسموک و بذارنش کنار. اینا مهمه دیگه. حالا این زمان میبره چیزش، اما در کل دنیا مرسومه. مثلا همین پیپی که دست من هست فکر میکنم برای 2 سال پیشه. شما میتونید به خوبی اینجا فینیشش رو ببینید، براقیتش رو. آره مال 2 سال پیشه. مال 2 سال پیشه. خب و اینم فقط واکس خورده، اتفاق خاصی نیفتاده. البته که پیپ های سند بلاست ماندگاریشون بیشتره، یعنی فینیش رو بهتر و بیشتر نگه میدارن. درسته. چون دیگه اون قسمت نرم رو نداره، بافت نرم چوب رو چیز از بین برده، سنبلست از بین برده و بافت سفته. و وقتی بافت نرم نداره، یعنی شما وقتی که دست میزنی بهش، میذاری زمین، برمیداری، پارچه میکشی، کار دیگه انجام میدی، پرزی از چوب دیگه باقی نمونده که بیاد اون فینیش رو
پر کنه یا از بین ببره. سلام همین براق‌تر میمونه. قربان. ببخشید. خواهش میکنم. خیلی هم عالی. ولی خدایی چیزه، حالا اون پیپ استرگرینه که قرار شد زحمتشو بکشیم، ولی واقعا اونم قشنگه، یعنی کاراکتر پیپه انگار چیزیه که بهش گذشته. من رو دستم 4 تا زخم دارم، دوستشون دارم، بخشی از داستان زندگی منه. موافقم. بعد اینو من واقعا دوست دارم، یعنی من واقعا یه دوستی دارم که سنت پیت رو دوست داره. یعنی میگه وقتی مثلا رو برای که من یه سنت پیت رو من دوستش دارم، خوشم میاد ازش. اون اصالت چوب و اون طبیعی بودن چوب رو به هم میرسون. خیلی مثلا بی ایراد و کاراکتر اون شسته رفته و شق و رقی نیست. میگه اون چیزا رو من دوست دارم. پیپای خیلی زیادی هم از همه جای دنیا داره، مثلا نه پیپ ندیده است و نه چیز دیگه دوست داره. ولی آره، اما اون چیزی که هست این هستش که اون طبیعیه، ولی این طبیعی نیست. ما انجامش میدیم، پس باید به بهترین نحو انجامش بدیم. بعد چیزم هست، نمیشه به همه مشتری گفت که باید اینو دوست داشت. من خودم به عنوان مصرف کننده دوست دارم، ولی نفر بغلیم دوست نداره. همونجور که طرف دستش زخم میشه میره جراحی پلاستیکی لیزر یه کار میکنه صاف شه. من دوست دارم همش بمونه یادگاری. دقیقاً نمیشه به مشتری. آره سلیقه‌ها متفاوته، اما اون چیزی که گفتم اصل مطلب اینه، ما باید کارمون رو درست انجام بدیم. خب حالا کار به این سمپی تو چیزای دیگه ندارم، اون اتفاقاتی هست که توی رشد چوب میفته و آسیبی به پیپ نمیزنه، مگر اینکه در مسیر اون حرارت وجود داشته باشه. یعنی که مثلا تو آتشگاه باشه و چون بافت نرمی داره باعث میشه که بسوزونه چوب رو یا برن‌آوت بشه. شکل جریان هوا رو احتمالاً اگه مثلا اینجور خورده شده میتونه آره متفاوت میکنه. پس این پیپا طی زمان به این کمال رسیدن. بله. مثلا یکی داشت میگفتش آقا پیپا رنگ پس میده. من گفتم آقا من چند مدل دارم، رنگی در کار نیست. بعد یکی گفتش که این واسه رنگای خیلی قدیمیه، قدیما این رنگا استفاده میشده. رنگای قدیمی که خب همشون ایرانی بودن داشتیم استفاده میکردیم، قدیم و جدید نداره. خب اینا که من دارم چون رنگ پس نمیده تو دستو. به خاطر نوع فینیششه دیگه. ببین ما اتفاقی که رقم زدیم توی بحث فینیش این بودش که مثلا ما یه تعدادی از پیپامون به خاطر پس دادن رنگ برگشت میخورد، ما واسه شون فینیش مجدد انجام میدادیم و اونها بعد از این مدتی متوجه شدیم که به خاطر نوع فینیش و عوامل مختلفی هست. مثلا فرض بکنید که مثلا ما یه سری چوب میاریم، همشون رو در یک بازه زمانی نگهداری میکنیم، در یک جا نگهداری میکنیم، اما توی همون چوب ها ممکنه که مثلا بعضیاشون به صورت 100% خوش نشده باشه. خب و این برای ما قابل تشخیص نیست حقیقتش. یعنی ما باید یک دستگاهی داشته باشیم که بخوایم بزنیم، مثلا چوب گنده که نیستش من وسطشو ببرم یه دستگاهی بهش بزنم که ببینم رطوبت سنج بهش بزنم ببینم چقدر رطوبت داره. خب و این توی همه جای دنیا هم مرسوم اتفاق میفته، اینجوری نیست، عجیب و غریب نیست، اما بیشتر دیده میشه برای حالا پیپای من. به خاطر این هستش که میشد دیگه. آره میشد. آره به خاطر این هم هستش که تعداد پیپایی که من میسازم خیلی زیاده و میزانی که پیش من میاد بسیار کمه، اما اون بسیار کم یه چیزی هولوش 2% 3% کل پیپایی که مثلا دارم میسازم رو تشکیل میده. خب و چون جاهای مختلفی هست و اسموکرها با هم دیگه در ارتباط هستن و راجبش صحبت میشه، خب میگن که آقا این اتفاق هست. بله هست، یعنی انکارش نمیشه کرد، اما درصد بسیار کمی هست. یعنی مثلا
شما فرض کن 100 تا پیپ ساختی، از من هنوز اصرار دارم به این بود 97 تاش، خب من از زمان گذشته دارم صحبت میکنم 97 تاش بدون مثلا این ایراد هست، 3 تاش هم مثلا این ایراد پیش اومده، همش هم به یک شکلی خدمت شما عرض شود که رنگ شده، در یک فاصله زمانی گذاشته شده که مثلا رنگش خشک بشه، پولیش شده، واکس شده و چیزای دیگه. اما خب این 3 تا اینجوری در اومده. ما اونو با فینیش مجدد رفعش میکنیم. حالا تکنیک هایی پیدا کردیم که اون 2-3% هم دیگه نباشه. تلاش دیگه، ما تلاشمون رو انجام میدیم، تکنیک های جدید هم استفاده میکنیم، میشه. اما خب بازم ممکنه اتفاقی پیش بیاد. اتفاقا چند وقت پیش بود توی یکی از این گروه ها یه بنده خدایی یه پیپ استنبل گرفت، خرید، طرف فروشنده هم بود، بعد عکس گذاشت، گفت آقا کل دستش قرمز شده بود، گفت آقا این پیپ استنبل من خریدم رنگ پس داده دیگه. حالا شما مثلا فکر کنید استنبل با این همه سابقه و فروش بسیار خوب و بسیار زیادی که تو ایران داره و خیلی ها قبولش دارن، خود من هم قبولش دارم، البته من در اون حدی نیستم که بخوام بگم که آقا اینا قبول دارم یا ندارم، اما خب نظر شخصی رو میتونم بدم. این پیپ رنگ پس داد. یه بنده خدای دیگه اومد گفتش که آقا این حتما فیکه. فروشنده گفت آقا نه اینو من خودم آوردم اصلیه، بعد اصلا استنبل فیک نداره. و میخوام بهتون بگم که هست برای همه در همه کجای دنیا هست. ولی شما فرض بکنید که 3% یا 2% استنبل قطعا شاید 100 برابر من در ماه پیپ بسازه. شما فرض کنید اون 3%ش اصلا ممکنه هیچ وقت تو ایران نیاد، یا ممکنه مثل همین یه دونه بیاد تو ایران، یک نفر تست بکنه. و جدای از اون پیپ هاشون از زمانی که ساخته میشه تا زمانی که بیاد توی ایران، از بنکدار برسه به فروشنده برسونه به مصرف کننده، یعنی از تو ویترینش برداره بده، شاید این پروسه 2-3 سال زمان ببره. و خب اگر هم مثلا اتفاقی بوده باشه، شاید مثلا همون یه رطوبتی جزئی هم داشت بسه رنگ پس دادن از بین بره، خب و دیگه اون اتفاق نیفته. اما اینجا ما میسازیم، 1 ماه بعد، 20 روز بعد، 2 هفته بعد دست مشتریه. خب این بازه زمانیه هست. خب اما برای عزیزانی که مایل به این هستن که مثلا همیشه یه حاشیه هایی به وجود بیارن، همینو می‌خواستم. اینا خوراک خوبیه. آدم وارد دنیای پیپ میشه و همه پیپ تو ببینن، همه پیپ همو نگاه میکنن، بررسی میکنن و فلان، و اینو میشنیدم من که آقا این رنگ پس میده. من گفتم بابا بدیم به پیغمبر، بیا به مال شلوار لباس صورت هیچی نیست. بعد میگفتن نه حالا بعدا معلوم میشه فلان، یه حالتهای اصلا انگار چه اتفاقایی میفته. بعد میدم آقا این حرفای بیشتر فکر میکنم هدفش سرگرمیه، یا سرگرم کردن مخاطب، یا سرگرم کردن مثلا 2 نفر میشن دیدی فلان جا دعوا شد، آخه این اصلا چه حرفیه، ولی سرگرم کننده است میزنه. من فکر میکنم یه همچین جنسی بیشتر هست تا اینکه باشه. یعنی میبینیم آقا اتفاقایی که برای پیپ‌های ایرانی میفته برای پیپ‌های غیر ایرانی هم هست. ببینید خدمت شما عرض شود که نقد خیلی چیز مهمیه، خب و به نظر من بسیار چیز مقدسیه. همین نقد کردن اگر در جهت، همیشه میگن آقا چاقو جاش کجاست تو آشپزخونه، اگر بر پرشال جرمه. آره. خب یعنی جاها بعضی وقت عوض میشه. همین نقد کردن اگه شما جاشون مثلا عوض بکنی، یعنی مثلا بیای لباس نقاد رو بپوشی اما بخوای تخریب بکنی، اول از این که تا دلت بخواد میتونی بهونه جور کنی. خب دوم این که خود این هیاهو به وجود آوردن باعث دیده شدن میشه. خب
باعث جلب توجه میشه. خب طبیعتا خیلی به خاطر جلب توجه. آقا ببخشید دوربینمو پیش داغ میاد کرد. دیگه. هوا هم گرمه. معمولا سر 1 ساعت قطع میکنه، الان سر 30 و چند دقیقه بود و قطع آره. شد دیگه. ببخشید طبیعیه، خلاصه. هوا هم گرم، اشکال نداره. وسط صحبت نه اشکال نداره. اصلا نقد بود. آره ببینید این روش نقد کردن، کلا خود نقد کردن و اگر شما یه جور دیگه باش برخورد بکنی، یعنی اسم نقد و لباس نقد روش باشه اما در پشت پرده مثلا کارهای دیگه ای انجام بشه یا نیت ها متفاوت باشه، جلب توجه داره و هیاهو داره، چیزهای دیگه داره که دیگران رو جذب میکنه به خودشون. یعنی مثلا یکی از اون نکاتی که شما میتونی جذب بکنی خب همین موارد هست. پس طبیعیه که میان با لباس نقد وارد میشن، اما برای نقد کردن یه سری شرایط لازمه. یعنی مثلا اون شخص باید یه سری چیزها داشته باشه، حالا جدا از علم و دانش و مسائل دیگه‌ای که باید داشته باشه که خب از پس نقد کردن بر بیاد یا حتی از پس تخریب هم بر بیاد، به هر حال نیاز به یک دانشی داره. اما مسائل دیگه‌ای هم وجود داره. یعنی که مثلا ما میخوام بدونیم که آقا این شخصی که خودش رو به عنوان نقد کننده معرفی میکنه آیا واقعاً کسی هست که نیتش نیت نقد کردنه، نیتش همونی هست که بیان میکنه، یعنی مثلا دلش میخواد که تولید داخل یا مثلا سازنده های داخل بهبود پیدا کنن، یا نه تو فکر مسائل دیگه ای هست. خب اینجا میشه خیلی قشنگ و خیلی راحت بهش پی برد. یعنی مثلا میشه با در نظر گرفتن بعضی از مسائل متوجه شد که آیا واقعا طرف اون شخص نقد کننده است یا به هوای نقد کردن میاد برای تخریب و چیزایی دیگه. در روند عمل کردش میشه آره فهمید. یکی از اون روند عمل کرده اتفاقا اینه، مثلا تا حالا یه پیپ ساوینلی گذاشته جلوش یا نقد بکنه؟ نقد کردن یه دل شیر میخواد، خب یه جرأت خیلی خوبی میخواد. کسی که در خودش نمیبینه که به فرض مثال یه برندی 100 سال 150 سال سابقه داره بیاد نقدش کنه، خب این به نظر من نقد کننده خوبی نیست، چون میترسه مثلا یکی بهش بگه آقا تو مثلا پاشدی اومدی داره برندی که مثلا 100 سال 200 سال 150 سال خدمت داره رو نقد میکنی، تو کجای کاری هستن؟ خب پس میترسه ورود نمیکنه. اگر نقد کننده هستی فقط بعضی هرکی که حس آره، میکنه زورش میرسه، آره هر کسی که یا زورش میرسه، از نظر اسمی به اونا برندی آره به اونا میگن لات کوچه خلوت. خب البته نه همه سوژه است، یعنی همین صحبتی هم که ما داریم میکنیم خوراکه واسه اون دسته از افراد و مطمئنا روشون کار میکنن. خب چیز طبیعیه، ما هم انتظارش رو داریم. ببینید یا اینکه مثلا شما فرض بکنید که ما فردی رو در ایران داریم که خودش رو اولین پیپ ساز ایران معرفی میکنه. خب مال قدیم ها ساره، خیلی هم قدیم نیست ولی خب یعنی در حال حاضر هستن. بله دارن کار من میکنن. فکرم مثلا مال زمان قاجاری. نه کسی داریم که مثلا خودش رو اولین پیپ ساز ایران معرفی میکنه و انجمن و تشکیلات و چیزهای دیگه داره و خدمت شما عرض شود که به خودش لقب استاد رو هم میده. ما که به خودمون هیچ وقت همچین لقبی رو نمیدیم و اصلا هم ایرادی نداره. اما این شخص میاد از یک چوب کیکوم که اصلا هم کیفیت خوبی نداره، ما چوب کیکوم داریم که کیفیت خیلی خوبی داره، سازنده های داخلی دارن میسازن، خیلی از اسموکارها هم راضی هستن، از چوبی استفاده میکنه که اصلا کیفیت خوبی نداره و از استمی استفاده میکنه که پلاستیکه. خب و خدمت شما عرض شود که اینو میده دست مردم به چه اسمی؟ به اسم برایر و اکریلیک. خب یعنی مشتری میره ازش برایر با استم اکریلیک میخره، ولی اون چیزی که دریافت میکنه یه کیکوم کیفیت بسیار بده
با یه استم پلاستیکی. خب اگر واقعا این افراد دوست دارن نقد کنن، اول باید نشون داد که شرافت نقد کردن رو دارن. خب مگر میشه یک انسان شریفی که اتفاقا کار خیلی سختی رو انجام میده و خودش رو در معرض خطر میندازه، شاید 4 تا فحشم بخوره، که بیاد کار این و اون رو نقد بکنه؟ یه باگ به این بزرگی، یک مشکل به این بزرگی، یه اتفاق به این بزرگی رو نبینه و بیاد صاف مستقیم روی یک نفر زوم بکنه، روی چند نفر زوم بکنن که خودشون هم هیچ ادعایی ندارن، نه میگن ما اولین پیپ سازیم، نه میگن ما استادیم، نه هیچ چیز دیگه. حداقل اون چیزی که ارائه میدن شرافتمندانه ارائه میدن، صادقانه ارائه میدن. یعنی میگن که آقا ما داریم کیکون میسازیم، ما داریم از بلوک برایر استفاده میکنیم، مثلا نمیایم از پلاتوکس استفاده بکنیم. خب یا اکریلیک که ما از همین پامنار یا چینیا یا تایوانیا از اینا استفاده میکنیم. صداقتش ارزش داره. درسته. خب اما نمیاد پلاستیک استفاده بکنه و بگه آقا پس چی؟ پس اگر واقعا میخواید نقد بکنی، درست نقد بکنی، شرافت نقد کردن رو داشته باشی، من اولین کسی هستم که استقبال دست شما رو میبوسم واسه نقد کردن. یعنی اون نقد کردنه به من کمک میکنه. دقیقا اولین پیپی که اصلا میخواستم چیز کنم، شما به من تاکید کردن که آقا ایرادی هم دیدی بگو به خودم بگو، تو ویدیوت بگو، اگرم چیز بیشتری و هر چی خواستی به خودم بگو، تو ویدیوت بگو. خوبه، اینا باعث میشه که کارو کامل تر کنیم. و این پروسه تکامل، نقد پذیری که با همین نقداز کار رو اصلا ایراد کار در میاد و کار پیشرفت میکنه. پروسه عمر اصلا بهتر شده به واسطه همین نقد دیگه. بله. ببینید شما مثلا الان میاد از یه سری از توتون‌ها در کل دنیا مرسومه، میاد مثلا یه ویدیو ریویو میگیرید، چه اتفاق میفته؟ خیلی‌ها که ریسک نمی‌کنن برن سراغش، خب، و پول رو میدن بابت همون چیزایی که بهش عادت دارن. این بار وقتی که شما میاد در موردش صحبت میکنید و حس خودتون رو بیان میکنید، کنجکاو میشن بیان سمتش، اعتماد میکنن. خب شما اگر چیز اضافه بگی چه اتفاقی میفته؟ هم خودت آدم بده میشی، همون برنده بدی میشه. یعنی مثلا میاد میگه آقا داره دروغ پراکنی میکنه. خب ما دوست نداریم دروغ وارد بیزنسمون بشه، چون گفتیم در تلاش هستیم که یک برند بسازیم. خب هدف بلند مدت تره، نه اینکه امروز پیپ بفروشم تموم شه. دقیقاً قرار نیست ما امروز پیپ بفروشیم تمام بکنیم. یکم جلوتر گفتم من خیلی از مشتری ها رو دارم که یک بار خریدن، دفعه دوم، سوم، چهارم، دهم. ببینید مثلا من بهتون بگم، فرض بکنید که من یکی رو اصلا نمیشناسم، خب تا الان به من پیام نداده، حتی از خود من خرید نکرده. یهو مثلا میبینم یه پیامی میاد برای من، 7 تا 8 تا پیپ مثلا من رو عکس گرفته ازش، بعد واسه من فرستاده، گفته مثلا آقای جهانی سلام، من فلانی هستم، اینا رو از مثلا آقای پیپ تو اصفهان خریدم. خب فقط خواستم تشکر بکنم. خب این یه دنیا ارزش داره. خب این یعنی این که ما داریم مسیرمون رو درست میریم، یعنی بدون اینکه شخص با خود ما در ارتباط باشه، تا اون بخش رودربایسی یا هر چیز دیگر رو مثلا داشته. بعضی مثلا میبینید که با ما رفیقن یا مثلا با ما در ارتباطن، یه رودربایسی هم دارن، باعث میشه یه نکته بدی رو نگه یا یه کم تحمل خودش رو بیشتر بکنه، حالا مثلا یه مقداری بیشتر حواسش به ما هست. ولی وقتی میبینی کسی اصلا نه باهات در ارتباط بوده، نه مثلا میشناسیش، صرفا طریق کار شما ارتباطو گرفته، لذت برده، خواسته تشکر بکنه، خب این یک دنیا ارزش داره. و برای ما یعنی این که ما داریم مسیرمون رو درست میریم. خب که میان تشکرشون میکنم به خاطر اینکه استفاده کردم و لذت بخشم هست. خب بعد بیایم مثلا خدمت شما هست، کسی که میاد نقد میکنه مثلا نمیاد چیزهای دیگر رو ببینه،
مثلا نکات خوب رو نمیبینیم. مثلا ما داشتیم مثلا یه بنده خدایی نقد میکرده، مثلا فینیش رو مقایسه میکرده با یتی. خب اول از این که باید بدونیم اون بیزنس پلن ها متفاوته. یک نفر هست که مثلا میخواد که تبدیل بشه به یکی از مثلا تمرین بکنه بسازه علمش رو مثلا فراتر پیشرفت بکنه بشه یتی. خب یکی هست نه مثل من بیزنس پلنم متفاوته، من قرار نیست بشم یتی، من قرار نیست بشم جی آلن، من قراره که با شرکت های مثلا رقیب های خودم رو مثلا ساوینلی، استنول، پترسون و چیزای دیگه اینها رو میدونم. خب پس قرار نیست برم. پس اینجا وقتی که میای پیپ من رو با یتی مقایسه میکنی اصلا اون یه چیز دیگه است، یه جای دیگه است. خب و شما میدونی و وقتی میدونی این کار رو انجام میدی یعنی که میخوای همچین کاری انجام بدی، یعنی میخوای مخاطبت اشتباه برداشت میکنه، ذهن مخاطب رو میبری به سمت سویی که قیمت ها هم قاسم. حالا همین جالبش اینجاست. مثلا یکی از اون نقدها البته به من که نبوده ولی خب به کس دیگه ای بوده، میگن آقا بله قیمت های شما با چیز یوروه، خب شما که قیاست مثلا فلانی رو با یتی مقایسه میکنی یا مثلا با فلان سازنده مقایسه میکنی، خودت هم مثلا یا مثلا دوستان یا شماها خرید میکنید از اون افراد، چه اشکال داره از این آقا هم به یورو بخر، به یورو ازش انتقاد کن، قیاست هم به یورو انجام بده، به یورو هم بخر. آره خب قیمت همه چیز درست باشه، برابر باشه. آره بتونیم بزنیم روی ترازو. ایوه. خب شما بیا ما رو مثلا مقایسه کن با ساوینلی، بگو آقا شما این ایراد رو داری، ساوینلی این ایراد رو نداره، ساوینلی این مزایا رو داره، شما این معایب رو داری، قیاس درستیه. آره بعد اون چیزی که هست این هستش که شما باید اون بحث قیمت رو هم در نظر بگیری. دقیقاً زمین تا آسمون اختلاف نمیشه خیلی فرقشه. مثلا میگم نمیشه پیپ اکونومی جانی پایپ رو بیای با استریت گرین به فرض مثال این ساوینلی مقایسه بکنی. مثال یعنی ما اصلا خودمون رو در اون حد نمیبینیم که مثلا بخوایم با یه شرکت بزرگ با قدمت زیاد و همچین چیزی مقایسه بکنیم. ما کار خودمون رو انجام میدیم. 2 تا پیپ یکسان باید یه $100 اضافه تر هزینه کنی که به همین کیفیت سری اکونومی برسیم با ساوینلی. حالا اون پیپ، یه پیپ من گرفتم راجبش صحبت کردم، اون یه سری ایراد مهندسی هم داره، بگیم اونا رو هم نداشت باز ببینی برابری باز نمیکنه، به جز اون مهندسی بی سلیقگی هم داشت آخه. یعنی باز نمیشه بگیم برابره، قیمت بالاتر تقریبا 2-3 برابر 3 برابر درسته. اونورم یه چیزیه. بعد پیپ بابا قریه اون با آدم زندگی کنه، اینجاش کثیف و شلخته باشه. ببین نکته جالب گفتی، صادقانش این هستش که الان قبل از اینکه بیایم اینجا من اون پیپ ساوینلی شما رو دیدم. خب و از نظر من این بودش که اگر مثلا یه کلکسیونی از اون خطاها توش وجود داشت، خب من هیچ وقت راجبش صحبت نمی کنم چون من سازنده پیپ هستم، انتقاد کننده نیستم. خب و اصلا هم صورت خوشی نداره که من بخوام راجع به اون صحبت بکنم. من کار خودم در رابطه با کار خودم صحبت میکنم، اما فقط اشاره میکنم به این قضیه. در اون چندین خطایی که وجود داشت در چیزهای مختلف، حتی اگر یک کدوم از اونها رو پیپ من داشت، به قول یکی از دوستامون پیراهن عثمانی کردن خب و همه جا می‌زدن. خب اگر شما واقعا منتقدید، شرافت نقد کردن، جرأت و شهامت نقد کردن رو داری،
خب نباید بیاید یکی رو ایزی تارگتش بکنید، بگید که آقا مثلا ضعیف گیر آوردیم بهتره که یه حجم روش وارد کنید، بیایید از اون هم حرف بزنید، یکی از اون حرف بزنید، یکی از من حرف بزنید. یه چیز دیگه هم هستش من فکر میکنم، اینو من خودم تجربه کردم. اولین پیپی که از شما من داشتم راجعش صحبت میکردم و در حدی که میدیدم حالا سردر می آوردم بررسی میکردم، خیلی سخت گیرانه تر داشتم نگاش میکردم تا پیپ دوم. بعد سری دوم برام اینجوری شده بود که خب جانی پایپ اینجاش که اینجوری همشه درسته، اینم درسته، اصلا اوکیه. با اینکه بار اول یه اطمینان نسبی بهتون اصلا غافلگیر میشدم از انقدر دقت تو کار و هی چیز بود. بعدش دیگه اصلا توقع دارم از جانی پایپ که این اصلا باید اینجوری باشه، باید اینجوری باشه. این ناگفته نماند، خب که اگر در مسیر ما پیشرفتی حاصل میشود با نقده. آفرین. یعنی ما گوش میدیم، دقت میکنیم، بررسی میکنیم و سعی میکنیم که رفعش کنیم. خب پس اون نقد ها بحثی توی اون نقد ها نیست. یعنی حتی اگر نقدی بوی تخریب هم بده، بالاخره یه ایرادی رو میگیرن روش، مثلا میرن دیگه. من سعی میکنم اون ایراده رو رفع بکنم و استفاده کنم. آره این جنبه من. خب این جنبه اون چیزی که من باید بهش دقت بکنم، یعنی من باید اون ایراده رو اصلاح بکنم که خب اصلاح شده رسیده به اینجا، بس بیشتر از این هم باید اصلاح بشه. خب اما بعضی از ما داریم صحبت جنبه اون طرف قضیه رو میکنیم که آقا شما که میگی نقد میکنی، دم شما گرم، دست شما هم درد نکنه، فقط به یه نفر نقد داری. نه اصلا شاید اصلا فقط به داخل، سازنده های داخل. خب شما اول مثلا وقتی که ما یه صحبتی کردیم راجع به دانشش، خب شما اگر واقعا دانش نقد کردن داری، مگر میشه که این همه اسموکر یه ایرادی رو مثلا در فلان برند ببینن اما شما نبینی؟ شما نمیخوای ببینی. مگر میشود که من قدرت بینایی داشته باشم، یک بچه مثلا 6 ساله، حالا مثلا این بچه 6 ساله رو میگیم مثلا کنایه از اون تجربه یک اسموکر تازه کار، خب اون رو ببینه، اما شما که مثلا عقاب تیزبینی هستی و این رو داری میگی که من چشمم خوب میبینه، نبینی؟ نه، مگر اینکه نخوای ببینی که خب در این نخواستن هم قاعدتاً یک منفعت‌هایی وجود داره، وگرنه من باید یکسان ببینم. خب حتی منی که میگم من آدم تیزبینی هستم، چشمای قوی دارم، ممکنه یه چیزهایی رو ببینم که بچه 6 ساله نبینه. خب چون من اطلاعاتم رو بکنم و خیلی از مسائل دیگه باعث میشه از جنبه‌های دیگه هم ببینم. خب شما خدمت در شود که خیلی جالبه، تو همون ویدیوی اولی که مثلا در رابطه با اون پیپ ساوینلی گرفت، مثلا اینجاش اینجوریه، این قسمتش اینجوریه، خود شما میدونی، ما میدونیم، بقیه افرادی هم که دارن این کلیپ رو میبینن که شما سابقه خیلی طولانی در اولین پیپ هم بود. خب درسته، پس چطور شما میبینی اونا نمیبینن؟ مگه میشه همچین چیزی؟ دقیقا اولین پیپ هم بود، نهایتا یه هفته 2 هفته سرچ کرده بودم. پس اینجاست که باید شک کرد به اون روحیه. برنامه فقط نقد نیست، اون منشه، اون چیزهایی که باید یک انتقاد کننده داشته باشه. همون رواله که گفتید باید دیده بشه، خب دیده نمیشه. خب اینها چه پیامی داره؟ ما که از نقد استفاده میکنیم. آره. خب اگر یه بنده خدایی میاد میگه آقا پیپ شما مثلا اینجاش حباب زده یا رنگ پس داده، خب این باعث میشه که من اون مشتری که مثلا قرار از دست بره رو دوباره جذبش بکنم، پیپشو بگیرم، اوورهالش بکنم، فینیش مجدد بکنم، پیپ ترتمیز تحویلش بدم، بگم بفرما. اگر این نقد نباشه، این مسائل نباشه، ممکن اصلا اون مشتری هم دیگه بره. خب ما که داریم از نقد استفاده میکنیم. ولی یه چیزی هم هستش،
تا یه درصدیش خوبه. مثلا تو جامعه پیپ 5 اگه 100 تا بحث میشه یه دونش نقد باشه، از هر 100 تا یه دونه 2 تاشم بحث نقد باشه. و خیلی ابعاد بزرگی داره دنیای پیپ، یعنی همه زوایاش خیلی زیاده، از توتونا، تمگیری یا یادگیری یا حالا زاویه های پیپ حالا فلان. این میشه درگیر خیلی قصه های بزرگی شد توش که هم لذت بخش هم آموزنده است. این نقدا تا یه جای آموزنده است، ولی حدی که مثلا نقد باید انقدر باشه کل کامیونیتی 70% بشه بحث نقد، 30% بشه باقی چیزا. خب اصلا یکی که میاد این تو کلا اصلا پشیمون میشه میره، یا آقا اومدیم کجا؟ این اونه معلوم نیست. جدای از این مسئله، خب خیلی نکته خوبی هم بود که گفتی. یک مسئله دیگه ای هم وجود داره. خب یعنی مثلا اگر بخوایم بهش دقت بکنیم، بهش میگن رفتار ناجوانمردانه. مثلا به چه شکلی؟ دادن یه سری القاب. مثلا به یکی میگن دهاتی. خب مثلا تو دهات کوره داره پیپ میسازه. به یکی میگن بی سواد. یا مثلا میگن که آقا یه کسی که مثلا اسموکر نیست چرا باید پیپ بسازه؟ مثلا چه معنی میتونه داشته باشه؟ خب مثلا ما دیدیم یه شیرینی پزی که خیلی هم کارش خوبه، بعد مثلا فرض کن دیابت داره نمیتونه شیرینی بخوره، پس این نباید شیرینی بپزه؟ آره خب این تو همه چیز اینا تخریب هست. تخریب هم نیست، نفرت پراکنی یه جورایی. مخصوصا اون بخش القابش خیلی. آره به یکی بگی مثلا داتی، فرض بکنید که یه سواد. شخصی میاد مثلا لقب استاد رو حالا یه زبان دیگه روی اسم خودش میذاره، خب بعد اون رو حک میکنه همه جا و در رابطه باهاش صحبت میکنه، به این نام خودش رو معروف میکنه، کسی کاری باش نداره. ماهایی که هیچ کدوم، یعنی نه من نه بقیه سازنده های دیگه که میشناسم، هیچ کدوممون ادعای استادی نداریم. خب ادعای این رو نداریم که اصلا چیزی بلدیم. همیشه هم همه جا میگیم ما در حال یادگیری هستیم و داریم یاد میگیریم، داریم تلاش میکنیم، اصلا با اون چیزی که میگن فاصله داریم. به ماها مثلا میگن اینا استاد نیستن. آقا ما ادعا نکردیم، اونی که ادعا کرده رو برو بگو استاد نیست. یه چیز هم هستش من فکر میکنم، شما خودتون رو در معرض نقد قرار میدین. بله باشه باز. خود شما در دسترس هستین، با مشتری با مخاطب در ارتباط هستین، صفحتون هست. بله من شماره همراه خودم هم تو صفحه هم هست، هم توی سایتم، به راحتی میتونم با من در تماس دسترس. بشن. آره. بعد این پیپ میاد رو یوتیوب بررسی میشه، این کانال اون کانال راجعش صحبت میکنن، کامنت ها هست قشنگ در معرض نقد قرار دادنه. و حالا که هست دیگه به همینم گیر بدیم. یعنی یکی که جواب سلام نده، خودشو در معرض قرار نده، در دسترس نباشه، شاید واسه این کسی کاری باشه. حالا ببین کاری به دلیلش ندارم. خب من بخش صحبتم بخش منصفانه بودنشه و بخش اون جرأت و شرافت انتقاد کردنه. خب وگرنه مثلا بیاید یکی از اون انتقاد بکنید 10 تا هم من که از نقدهایی که انجام میشه اون نکته خوبه رو برمیدارم. خب اما شما که میگید که منتقد هستید، شرافت نقد کردن دارید، شما که میگید که شهامت نقد کردن و سواد نقد کردن رو دارید، بسم الله نشون بدید که واقعا اینطور هست. خب و اگر من مسائل خال زنک بازی و دعوا را انداختن و توجه جلب کردن و اینها که در حال هر کسی که میتونه انجامش بده، زیاد چیز نیست دیگه. آره. بعد آخه با کاراکتر پیپ هم یه ذره متفاوته. یه مردی که نشسته داره پیپ میکشه، یه دنبال جنگ و دعوا و اینا بود. یه
این کاراکتر پیپکش یه ذره روحیش فرق ببین داره اصلا با این در داستان. همه جای دنیا اتفاقا خیلی خوبه این که گفتی کاراکتر یک اسموکر، یک آدم جنتلمن متشخص عمیق با صبر و حوصله زیاد که میشینه فکر میکنه مسائلشو با صحبت با کلام حل میکنه، دنبال جنجال و دعوا نیست چون اصلا از شخصیتش بدوره و مسائل این چنینی. خب و شما دارید یک سبک اسموکری جدید رو به وجود میاری تو ایران. خب که اسموکر مثلا بیاد دعوا بیفته، بیاد بحث بکنه، بیاد مثلا حرفای فلان بزنه، یه جوی بده، در صورتی که من ذات پیپ من آن چیزی که دیدم و میشناسم افرادی که اطلاعات خیلی خوبی دارن، اون شخصیت اسموکری رو دارن، بسیار آدمای جنتلمن و راحت و خیلی خوب حرف میزنن، کلمات خیلی اصلا دایره لغات خوبی دارن، کلمات خیلی درستی رو استفاده میکنن، از کلمات منفی خیلی کمتر استفاده میکنن، در جهت رشد به کار میبرن. خب ما اینها رو میشناسیم و باشون در برخورد هستیم، خیلی وقتا مشورت میگیریم، کمک میگیریم. خب این شخصیت یک اسموکره، شخصیتی هستش که 20 ساله 25 ساله داره اسموک میکنه و این شکلیه. این اون شخصیتی هستش که یک اسموکر باید داشته باشه. اگر شما چیز دیگه ای رو دارید میگید که در کل دنیا مرسوم نیست، پس شما دنبال به وجود آوردن بدعتیه واسه. آره یه سری افراد مثلا هست، یعنی یه سبک متفاوتی میخواید به وجود بیاری که بیارید مثلا زیر مجموعه خودتون قرار بدید یا زیر دامن خودتون قرار بدید یا پیروانی واسه خودتون ایجاد کنید. اصلا آدم بخواد پیروانم درست کنه انقدر این دنیا بزرگه، انقدر متنوع است، یعنی این چه کاریه؟ خب میگم این کاراکتر هم گفتی خیلی خوب بود. آره واقعا نیست آخه در تناقض با این داستان. آفرین در تناقضه. نه امیدوارم شکل عوض شه. این چه چیزیه؟ نه واقعا خوبه باشه نقد، ولی اینکه متنمون بشه حاشیه، متنمون بشه نقد، این یه ذره چیزه باشه، ولی آقا 5%. اینقدر این دنیا بزرگه. من اصلا میگم 5% هم نه، باشه 100% هم باشه. نه من منظورم مثلا میایم تو یوتیوب تو کانال من 10 تا ویدیو میبینه و عین 10 تاش نقد باشه، خب میشه 100% محتوای من شده نقد. آره با اینکه من 10 تا ویدیو آقا یکیش 10%ش نه ببین این شکلی هم نیستش. خب ببین خیلی ها هستن که چشم پوشی هم میکنن. خب یعنی خب من مشتری های خیلی زیادی دارم که مثلا دانش و اطلاعات خیلی خوبی دارن، سواد خیلی خوبی دارن، اما منششون مثلا میاد میگه آقا مثلا من این پیپ رو دارم میخرم با قیمت خیلی خوب نسبت به مثلا فلان شرکتی هم که مثلا داشتم ازش پیپ خریدم و داشتم این مزایا رو داره، حالا این ایراده هم داره. اصلا نمیگه به من بدون این که مثلا بگه هم رضایت داره. خب انتخاب کرده که مثلا این چشپوشی بکنم از این ایراد، هرچند نقدش به من کمک میکنه ولی خب مثلا دوست داشته که چشپوشی بکنه. خب و خیلی هم هستن که مثلا ایرادی نمیبینن، خب اونها که تعریفای خاص خودشون رو میکنن، اما اون کسایی که نقد میکنن دیگه باید یه دانش فراتری داشته باشن، یک دایره مطالعاتی وسیع‌تری داشته باشن، انواع مقالات رو خونده باشن، با سازنده های مختلف آشنا باشن، خب تست کرده باشن، نه اینکه مثل آقای فراستی فیلمی که ندیده رو نقد میکنن یا میگن که ما 30 ثانیه از یه فیلم رو ببینیم میتونیم نقد بدیم. حتی مثلا داریم تو همین کسایی که نقد کردم میگم آقا پیپ ما رو استفاده کردی، گفت واره مشکلی دیدی؟ نه مثلا خوب بود، آره اسموکش خوب بود، عالی، فلان چیز عالی، آره ولی من به نقد دارم. چه نقد داری؟ آره مثلا تو فینیشت مثلا هنوز خوبیم که من خودم هم دارم میگم،
مثلا گارانتی رو واسه همین گذاشتیم. مثلا 1% مگه میشه شما 100% کار درست باشه؟ نه، 1% هم ممکنه که مه و خورشید و فلک و به هر حال یه جایی پیش میاد دیگه. پیش میاد. آره، نشونه بد بودن ما که نیست. اگر شما انتظار دارید که من به صورت 100% خوب باشم و بدون ایراد و بدون کوچکترین مشکل، خب اون انتظار درستی نیست. ما انسانی. آقا شما خودتون هم اقرار ببین قضیه بزرگترین شرکت ها که بسیار زیاد خدمت دارن دچار مشکل میشن. اپل این همه چیز داره دیگه، مثلا بی دردسر و خرابی کم فلان، ولی دارین گوشی رو باز میکنی آیکمن مشکل داره. آقا من خودم به شما گفتم دیگه، من برای خانمم آیفون 13 گرفتم، 2 ماه بعد فیس آیدیش از کار افتاد. گارانتی هم هر کاری کرد از پسش بر نیومد درستش کنه. آره واقعا پیش میاد، یعنی نمیشه 100 گذاشت. بعد حالا گارانتی به ما گفته بود که آقا من مثلا یه گوشی دیگه مثلا دارم دست دوم که مثلا فیس آیدیش مشکل نداره، اونم مثلا واسه مشتری بود یه ایراد دیگه داشت برطرف شد، میخوای اونو بهت بدم. من گفتم آقا جان ما اینو صفر گرفتیم، نمیتونیم دست دوم برداریم الان یکی دیگه که. خب حتی میخوام بگم گارانتیش به چه شکلیه. میخواد به دست دوم مثلا فرض کن شما یه پیپ من گرفتی فینیشش مشکل داشته، من نتونستم درست کنم، یه پیپ دیگه یکی فرستاده استمش مشکل داشته، استمش درست کردم، پیپ دست دوم اونو بدم جای پیپ خودت، مگه میشه؟ نمیشه، درستش این نیست. خب اون گارانتیش اینجوری، ولی ما اینجوری نیستیم. خب ما میگیم آره قبول داریم گاهی وقتا پیش میاد مشکلات هست، درستش میکنیم، پای تعهدمون هستیم تا آخرش. حتی اگر شده پیپ از شما بگیریم و پیپ جدید بهتون بدیم. فکر میکنم نداریم این موضوع رو که مثلا شما بیا یه چیزی رو بخری تا 6 ماه دیگه بتونی پسش بدی و عوضش بکنی. اونم چیز مصرفی که نه، چیزی که میتونی خرابش کنی اصلا. آره. تو 6 ماه بعد اسموک کنی اصلا. خب نه اینی که گفتم خب شامل اسموک نمیشه. یعنی مثلا شما خریدی 4 ماه بعد دستت بود یکی بهت گفت اینو چرا خریدی، یا نه طرف مثلا رفته یه کادو آورده شبیه همین تو استفادهش نکردی، می عوضش میکنی یا میدی پولتو پس میگیری. نداریم. خب چرا؟ به خاطر اینکه آره ببین آره همین 7 روز. به خاطر اینکه ما فروشگاهمون تقریبا آنلاینه و فروشگاه فیزیکی کم داریم. اونایی هم که هستن و دارن با ما کار میکنن نماینده هامون، خب طبیعیه کامل تمام چیزهایی که ما داریم رو ندارن. یعنی ما یا توانشون نداریم اونقدر چیز کنیم، یا به هر حال اونا اونقدر توانشون ندارن که بخوان از لحاظ مالی تامین بکنن و این همه تعداد رو پیش خودشون نگه داشته باشن. خب شخص باید غیر حضوری بخره. وقتی غیر حضوری میخره ممکنه مثلا وقتی که میاد پیشش نظرش عوض بشه، اصلا بگیره تو دستش بگه من فکر میکردم این قشنگ تو مشتم جا میشه، این نمیشه. یا مثلا اینجا لبش مثلا شستمو میگیره، دوستش نداره، قیافه‌شو، رنگشو، استایلشو، هر چیزشو. بده یکی دیگه بردار، بده پولتو بردار. خب یعنی ما اومدیم اون سمت قضیه واسه مشتری یه خیال راحتی رو گذاشتیم که مشتری حتی اگر داره آنلاین میخره با خیال راحت بخره و فراتر از قانونش گذاشته. آره. حالا اینکه 1 سال هم گارانتی خدمت شما عرض شود که خدمات و چیزای دیگه داریم، یعنی اگر شما استمت استهلاک پیدا کنه، یعنی وقتی کیفیت نداشته باشه مستهلک میشه دیگه. مثلا ما یه استم داشتیم که طرف آورده از وسط قشنگ قاچ خورده، یعنی هندونه 2 تا نصف شده. خب یعنی کیفیت نداشته دیگه، استفاده کرده. یه زمانی هست که طرف میندازه میشکونه بحثش فرق میکنه. یا تنونت میبینی مثلا کیفیت رو به اندازه کافی نداره، مستهلک میشه، واسه عوضش میکنی. حتی اگر مثلا برناس بشه پیپ و مشخص بشه که اون برناسی که شده به خاطر سند پیتی بودی که داخلش داشته، تو اونم عوض میکنیم. خب یعنی اونجا دیگه مشتری مقصر نیست. خب مشکل از بلاک ما بوده، پس ما موظفیم که عوضش بکنیم. خب
ما این اطمینان خاطر رو واسه مشتری گذاشتیم و گارانتی کتبی هم گذاشتیم. کارت گارانتی. آره و قصد داریم خیلی زود یه لول هم افزایش بدیم، به جای کتبیه مثلا پیامکی باشه، سابقه ثبت بشه و مثلا چیزهای دیگه. الان یه مقدار قدیمی تره، مهر باید بشه، تاریخ بخوره، اینجور چیزها، ولی بعدا به صورت سیستماتیک خودش اتفاقات میفته، ثبت میشه. آره. خیلی جالب میشه. یه قانون داریم برای کسب و کار آنلاین که تا 7 روزه. بله. چون نمیبینن ولی دیگه از فرای ما 6 ماه گذاشتیم سیبیلت یه چیزی رفته روش از همین. آره این درخته همینجوری داره میاد رو لباسامونه. آره این نشان از اطمینانه. خب آدم که به خودش مطمئن باشه با قوت و با قدرت میگه. یعنی مثلا میگه 7 روز، من میگم نه 6 ماه. درسته؟ تا 6 ماه پای تعهدم هستم. خب بقیه هم همین اطمینان رو داشته باشن. نه واقعا مثلا میدونی انتظارم این هستش که مثلا اون عزیزایی هم که دارن نقد میکنن بیان بگن آقا تو میگی مثلا یه شرکت یه نه من 10 تا نقد میکنم از این شرکت ها، من 50 تا نقد میکنم از اون کسی که میاد یه چیز میگه یه چیز دیگه میده. خب این میگم وقتی میگم بقیه هم همین داشته باشن، من با اطمینان وقتی که کاری که دارم انجام میدم کار خودمه. آقا من پول گرفتم تا پیپ برایر این شکلی تحویل مشتری بدم و مشتری ازش استفاده بکنه و لذت ببره. پس پول بابت چی دارم میگیرم؟ خب پول بگیرم یه چیز بعد بدم، پول بگیرم مثلا سر مشتری کلا بدم. خیلی جالبه، خیلی از مشتری‌ها به ما مثلا پیام میدن میگن آقا لطفاً یه دونه عکس بدون ادیت به ما بدید تو سایت. میگم بابا اینا هیچ کدومشون ادیت نداره. تعدادشون خیلی زیاده، یعنی فکر میکنن یعنی ما اومدیم هزینه کردیم، دوربین خوب گرفتیم، تشکیلات مثلا اون تجهیزات تصویربرداری و عکسبرداری و چیزهای دیگر رو گرفتیم، مجهز کردیم که کیفیت خوب ببینه. یعنی اون سند بیت ریزم که مثلا روی بلاگ هست مشتری ببینه. آره کامل خود پیپه ببینه، انتخاب بکنه. خب تصویرش اینقدر قشنگه. آره. تو سایت این نورای صاف باکس میفته و قشنگ رفلکت نور رو میبینه، طرف میکنین شاید یه دستکاری شده تصویر. آره. خب آره. به حال صاف باکس هم که باید بگیریم که دقیقاً اون بعد نشون باشه که آره جدیدن هم سعی میکنیم که مثلا با فلاش عکس نگیریم که عکس خوشگلی به نظر برسه، عکس واقعی با یه نور طبیعی داریم میگیریم جدیدن که باز همون مثلا زیبایی رو مثلا نیاد مثلا یه چیزی واقعا زیباستی واقعا زشتش کنید. قربونت برم. ببین شما الان مثلا برید تو سایت ها ببینید، داخل رو دارم میگم خارج از کشور نمیگم، چون ما خودمون خارج از کشور دقیقاً همین جوریه داستانه. داخل مثلا برداری ببینید یک دونه عکس میذارن، اکثرا فقط یک دونه عکس میذارن، بعد هیچ توضیح خاصی هم نمیدن. ما همه چیز رو توضیح میدیم. نهایتا 3 تا عکس بود و واقعا نمیتونستی ببینی توش چه شکلیه، این ورش چه شکلیه، از همه زوایای. سابینلی که پیشرفته تر از ما چیز داره، تجهیزات داره و مثلا عکسای اسکن 360 درجه شو هم میذاره. خب این مدلی که من می‌خواستم نداشت، یعنی حالا شاید مثلا اون مدل نداشته باشه یا مثلا شاید قدیمی تر بوده باشه، هنوز این تجهیزات نداشته باشن. ولی خب به هر حال همه دنیا هر بیزنسی سعی میکنه که وقتی داره در جهت درست پیش میره روز به روز خودشو آپدیت بکنه، بروزتر بکنه، پیشرفته تر بکنه، بهتر بکنه. شاید مثلا حالا اون زمان نداشت ولی خب الان داره. خیلی اطلاعی نگاه میکنم ولی واقعا عکس‌ها توی یکی از ویدیوها هم گفتم دقیقاً اصلا آدم میدونه اولش نشناسه جانی پایپو نمیدونه چه خبره، ولی وقتی میشناسی دیگه میدونی آقا این عکسی که میبینی خودشه. آره. بغلیش هم نیست، خودشه. اتفاقا خیلی ها
پیام دادن گفتن که مثلا ما فکر نمی کردیم که مثلا این ایرانی باشه. خب یعنی کسی که ذهنیتی نداشته باشه شاید مثلا ولی مثلا مقصرش هم مثلا خود ماهاییم. مثلا یه جنس بی‌کیفیت در اومده، استقبال کردیم، ایراد نگرفتیم و مسائل دیگه، این جا افتاده. اسم ایرانی که میاد شاید تو ذهن ما مثلا میاد که آقا نکنه بی‌کیفیت باشه. یعنی همون لحظه در آن واحد وقتی که تجربه استفاده مثلا از این برند رو نداشته باشی، در آن واحد ممکنه که چند درجه از اون که مثلا ارزش گذاری و اعتبار گذاری در ذهنت افت بکنه، فقط به خاطر اینکه مثلا ایرانیه. خب اما وقتی تجربهش رو داشته باشی، وقتی یه رفیقی داشته باشه که تجربهش کرده باشه، وقتی مثلا یه توی جمعی هستی مثلا میبینی یکی تجربهش کرده ازش میپرسی، اون وقتی تجربهش رو انتقال میده اعتماد میکنی. آره. خب خیلی به ما انتقاد میکنن که آقا اصلا چرا مثلا پیپ میدی ریویو کنن. خب فلسفهش همینه که آقا شما میاید این رو تجربه خودت رو انتقال میدی به دیگران. خب این تجربه انتقال دادنه باعث میشه که اون ارزشی که یهو افت میکنه اعتماد دوباره ایجاد بشه. و اگر شما دروغ بگی به من آسیب میزنی، به خودت آسیب میزنی، میشه همون یک بار خریده. ولی وقتی که واقعیت رو میگی، یعنی یکی از اون چیزایی که من تأکید میکنم همیشه، بگم آقا حتی اگر ایراد هم دیدید بگید. فکر نمی کنم مثلا ویدیویی بوده باشه یا مثلا کسی چیز کرده باشه، یعنی واقعا بدون ایراد بوده باشه پیپش. اما اگر مثلا کوچکترین ایرادم داشت، اون کسی که ریویو میکرده حتما ایراد گرفته. اینو مثلا شما فرض بکنید که مهندس فرشید و هوشمند هم ایراد رو دیده گرفته، خود شما هم مثلا اون قسمت چیز بوده گفتی، آیه مسیح هم این کار رو انجام داده. خب یعنی ما به افرادی که دادیم برای ریویو این کار رو انجام دادن، پس این همون روال درستشی که آقا آره قرار نیستش که رتبه بزنیم یا مثلا کار دیگه انجام بدیم. تو واقعا میگی ما برطرف بکنیم. این برنامه بلند مدت باید باشه دیگه. برای منم مثلا به عنوان تولید کننده محتوا کار زندگیم شده همین. من الان مثلا نزدیک 40 سالمه تا 70 سالگی میخوام جلو دوربین زندگی کنم با مردم، نمیتونم دروغ بگم. و برند جانی پایپ هم دقیقاً میخواد یه عمر خودش رو کامل کنه. برنامه کوتاه مدت نیست که بگیم آقا یه فروش بره تمام. تازه اصلا یه قصه بلندی شروع شده. یک برنامه بسیار بلند مدته که شاید مثلا یک روزی برسه و خدا کنه اون روز برسه، خب که نوه ها نتیجه ها ادامه بدن، این رو ادامه بدن. خیلی خوب میشه. خیلی خوب میشه. رویای منم هست، اما سختی های بسیار زیادی پیش رو دارم و اینکه بخوام برسونم به اون جاها گاهی وقتا شک میکنم میتونم یا نه. اما رویاست دیگه، آدم واسه رویاهاش میجنگه، تلاش میکنه، زندگی میکنه، کار میکنه، میخنده، گریه میکنه. و یه روحیه‌ای هم میخواد این داستان. این که جا افتاده جنس ایرانی بده فلان بهمان، این که جا افتاده ما نمیتونیم. یعنی اصلا توی جمع دوستا یکی بیاد بگه من میخوام یه دستگاه درست کنم، طراحی کنم، اینجوری اونجوری، 90% اول با آدم میخندن. چی فکر کردی تو میتونی؟ اصلا ما نمیتونیم، پس ذهنمون مهرش خورده انگار اکثریت. بعد این وسط یکی باور رو داره که آقا من میتونم، تلاشمو میکنم، بهترینمو میذارم و بهترش میکنم. این اعتماد به نفسه خیلی با ارزشه و ستودنیه که سخته ولی این اعتماد به نفسه کمک میکنه که آدم تو این شرایط سخت بتونه. ببین اگر همه اون چیزایی که الان گفتیم راجبش صحبت کردیم نبود، شاید فقط در یک مسئلهش
جا میزدیم و دیگه ادامه نمیدادیم. مثلا شما فرض کنید فقط مثلا در خریدش، آقا شما پیدا کنی بخری، یعنی مثلا سفارش بدی یکیه، پولت رو بخوای چنج کنی تحویل اون طرف بدی یه مشکل دیگه است. خب این که مثلا خریدت رو انجام دادی بخوای بیاریش اینجا، اون یک مشکل دیگه است. بخوای تحویل بگیری باز یه مشکل دیگه است. آره دیگه رونده. خب یعنی مثلا این شکلی نیستش که مثلا ما نشسته باشیم بگیم آقا بله یه مثلا تعداد این مقدار برای ما بفرست، بعد شخص مثلا بفرسته، بعد ما بیایم واسش یه کارت به کارت بکنیم یا حساب به حساب بکنیم، بیاد در خونه استفاده بکنیم. خب یعنی واقعا به معنای واقعی باید واسه تک تک این کارها و تک تک لحظه هاش و تک تک انتظارهاش، استرس هاش و چیزهای دیگه خونه دل خورد. شما فکر بکن مثلا برای پرداخت وجه مثلا 100 میلیون 200 میلیون 150 میلیون باید به یه سایتی اعتماد بکنی که نه نماد اعتماد داره، نه نماد تجارت الکترونیک داره، نه قانونی هست و نه چیز دیگه. هر لحظه ممکنه پولتو بخوره و باید یه چیزی اضافه تر هم بهش بدی تا پولتو تبدیل به یورو بکنه بزنه به حساب یکی. از اون زمانی که میری دنبالش این سایت ها رو پیدا بکنی یا مثلا این کار رو انجام بدی تا اون زمانی که پول واقعا به حساب طرف بشینه، شخص به من پیام بده بگه آقا تایید شد من گرفتم، استرسه. قشنگ این تیکه تیکه این سنگ باید تراشیده شه تا اون طرح مجسمه نهایی ازش بیاد بیرون. آره. ما متریال استاندارد ما متریال استاندارد رو به این سختی تهیه میکنیم. بعد قبلا هم گفتم مثلا در حد 1 2 تا 5 تا 10 تا 20 تا نیست که بشه داد یه مسافر رو ورد فرستاد مثلا با پست یه جوری مثلا جورش کرد مثلا کشید بیرون یا مثلا یه آشنا ببینی حل بکنه. دیدم اون سری تو ویدیو مسیح پروسه های قانونیش تازه چی بود بهداشت نه؟ آره ببینید قرنطینه گیاهی خب که مال همون جهاد کشاورزیه باید تایید بشه. اون خودش یه پروسه‌ای داره که چیکار میکنن اینا، یک شیوه نامه میدن و اونها باید رعایت بکنن. بعد از اینکه رعایت شد باید بنویسن، باید اتحادیه اروپا مجوزش رو بده، باید خود اون کشور مجوز بهداشتش رو بده و اصل اون مدارک رو باید بذارن و وقتی میاد اینجا باید کارشناس قرنطینه گیاهی بره نگاه بکنه، کارشناس آزمایشگاه بره نگاه بکنه، اگر چیزی مشکوکی ندیدن مشکلی و ندیدن ترخیصش بکنن. خب بعد تازه میره از زیر دست اینها ما باید مثلا درگیر مجوزهای ترخیص بشیم که آیا مثلا جواز لازم واسه ترخیص این رو داریم نداریم، از یک چه تبصری استفاده بکنیم. خب چون نمیدونم میگن آقا مثلا شما تولیدی هستی، خیلی خب پروانه بهره برداریت بود. خب پروانه بهره برداری که از ما میخوان یکی از پیش نیازاش این هستش که 500 متر کارگاه داشته باشیم حداقل. نداریم، مثلا نیازی نداریم به این حجم، پس پروانه بهره برداری هم نداریم. پس باید بریم چیکار کنیم؟ از یه نفر خواهش بکنیم آقا شما پروانه بهره برداری تو بیار، اجازه بده ما مثلا اینو ترخیص. اینجوری قانونی انجام میشه. آره خب به صورت قانونیش این شکلیه. ولی خب پروانه بهره برداری میشه همون مثل جواز کسبه تقریبا برای واحدهای صنعتیه، تولیدهای صنعتیه. خب با همه این مسائل و داستانا و مشکلات هست. ما با ببینید یکی استانداردها رو به راحتی انجام میده، یکی مثل ما استانداردها رو با این همه مشکلات انجام میده. خب و در کنار اینها مثلا کنترل کیفیت و مسائل دیگه اینا همشون داستانه. یعنی من همین الان که دارم با شما صحبت میکنم مدتیه که دارم پیگیری میکنم و یه سری کارهایی رو انجام میدم که بتونم گواهینامه ایزو بگیرم. خب
که اونها هم خودش مشمول یه سری زحمت هاست. یعنی مثلا نیروی اضافه میخواد، من نمیدونم چک کردن های زیاد، کاغذ بازی ها و نوشتن ها و CRM و خیلی از مسائل دیگه. خیلی پروسه. خب اما برای اینکه مثلا مهر ایزو بیاد روی محصولاتم و شما مشتری تا امروز میخریدی، از امروز با خیال راحت تر از قبل بخری، این کار رو انجام میدی. خب این یعنی چی؟ یعنی که من به شما مشتری احترام میذارم، برای حقوق احترام قائلم، هرچند مثلا شاید اونو از من نخواهی، اما من میام این کار رو انجام میدم به خاطر اینکه دوست دارم شما بیشتر از قبل به من اعتماد داشته باشی. درسته. و در نهایت این دوست داشتنی ها رو ما داشته باشیم. واقعا احساس علاقه من دارم پیدا میکنم به این پیپا. لطف دارید شما. هرچی بیشتر میگذره، نه واقعا صرفا نشونه فقط پیپ خوبه. هرچی بیشتر میگذره آدم اون پیپه رو مثلا فلانی اینجوری پیپش به مشکل خورد، بعد میبینم مال من دمش کرد. چیزی که نمیدیدم. این زمان خیلی مهمه. خب شما وقتی مثلا میری یه پیپ میگیری که در همون لحظه که میای پک میکنی و شروع میکنی به اسموک کردن، اسموک خیلی خوب میده، ولی سوم چهارمی شاید خراب بشه، یا بعد از 1 ماه 2 ماه، شاید بعد از 6 ماه. خب بعضی پیپا رو میبینی که در مثلا اسموکای اول اسموک خوبی نگرفتی ولی بعداً خوب شده. یکم میبینی از ابتدا تا انتها خوبه، یکم میبینی از ابتدا تا انتها بده. خب یعنی این که مثلا ما یکی از کارهایی که میکنیم، فیدبک هایی که میگیریم اینه، یعنی مثلا وقتی میدیم یکی مثلا اسموک بکنه یا حتی به اسموکرهای یا این افرادی که ریویو میکنن ازشون خواهش میکنیم، میگیم آقا شما مثلا بعد 6 ماه هم یه ریویو دیگه بکنید، همون پیپی که سری اول ریویو کردید بعد از 6 ماه دوباره ریویو بکنید، اسموکش رو با دیگران به اشتراک بذارید که خوبه یا نه. اگر نیست ما بریم دنبال این که اون چی شده مثلا بعد این مدت. ولی تا اینجا که واسه ما هرچی گذشته بیشتر علاقه من شدم به پیپا. گرچه به ترتیب بیشتر دوستشون دارم. اون پیپ اول بوده، قدیمی تره، بیشتر دوستش دارم. پیپ دوم همه بیشتر دوستش دارم. پیپ همینجوری به ترتیب. ولی اون ساوینلیه نه راستش، نه اینکه چیز باشه ها، ولی علاقه ندارم. به عنوان یه وسیله میبینمش، به عنوان دوست نمیبینم، به عنوان. ولی ما زمانی که این پیپ رو تولید میکنیم و میسازیم و دست مشتری میدیم بهش علاقه داریم و قسمتی از وجودمون رو، قسمتی از حسمون رو توش جا میذاریم. خب خیلی جالبه این قضیه. من اتفاقا این مسئله رو یه فروشگاهی بود توی لهستان، فروشگاهی از توی لهستان که فروش آنلاین پیپ داره، اینو به من گفت یه متنی به من بده که من تو معرفی تو اینو بذارم. من این متن رو بهش دادم و واقعیت ماجرا اینه و ما رو تکثیر میکنه. خب یعنی وقتی که میگم یه قطعه‌ای از خودمون رو توش جا میذاریم به این معنا نیست که از ما چیزی کم میشه، اتفاقا تکثیر میکنه. خب ما در تمام دنیا مثلا یا جاهای دیگه یا حتی ایران افراد بسیار زیادی داریم که در حسشون، حال و احوالشون شریکیم بدون اینکه خودمون اونجا حضور داشته باشیم. وقتی شما از این پیپ لذت میبرید لذتش به من میرسه. چه جالب. واسه من اینجوریه که امشب شب مهمیه، مثلا تو زندگیم یه قراری دارم، یه جایی میخوام برم، یا مثلا اولین باره دارم یه اتفاقی میفته و شب مهمی میشه مثلا واسم، واقعا ترجیح میدم اون پیپی که دوستش دارم همرام باشه تو همچین شبی و واقعا میاد باهام. یعنی اصلا اینه دقیقا. چه بسا که اون پیپی که شما بیشتر دوست میداری
ما همون رو دوست‌تر می‌داریم. یعنی مثلا ما اینجا قبل از اینکه مثلا ارائه بدیم میگیم به به چه پیپ خوبی شده، خیلی خوشگل شده، خیلی فلان شده، علاقمون مثلا هست، این علاقه میاد دست شما میرسه، شما می‌بینید که بیشتر مثلا دوستش دارید. خب این خیلی جالبه. طبیعیه. آره. و لذت این کار همینه. خب یه جای اوایل کار گفتم ما دیگه از کارهایی که انجام میدیم این هستش که از یه سری متریال بی‌قواره خشک بدون زندگی، خب یه چیزی رو تولید میکنیم که از اون به بعدش دقیقا خود زندگی میشه. زندگی داره. خب یعنی روی یک تاقچه قرار داده میشه، حالا طبقی زمانبندی ازش استفاده میشه، بهش نگاه میکنن، تمیز میکنن و اتفاقات دیگه ای. خب انگار داریم روح میدیم به یه سری چیزها و این دوست داشتنیه. این کار جالب. آره از این منظر بسیار لذت بخشه و واقعا روح دارن و روحشون هم دقیقا مثل یه انسانی که اول آدم باهاش آشنا میشه، میبینی جذاب فلان، ولی کم کم باش رفاقت شکل میگیره. ببین دارم من از این مشتری، یا مثلا بخواد بگه فلان پیپ مثلا میگه کتی اسم صدا میکنه، من خب خیلی وقت ذهنم یاری نمیکنه و نمیتونم مثلا دقت بکنم بهش، میگم آقا حداقل عکس بفرست من ببینم چیه، راجع به کدوم داری صحبت میکنی. داریم همچین حرکت خیلی قشنگیه واقعا. یعنی مثلا اسم میذارم برای پیپ هاشون. یه اصطلاحی هم وجود داره میگن آقا غماتو بریز تو پیپات دود کن. خب چقدر لذت بخشه این بخش از ماجرا برای من. خب که بیایم مثلا یه چیزی رو بدیم اصطلاح که غماشو بریزه توشو دود کنه، یه وسیله بدیم که این کار رو انجام بده. زیباست. آره. هر کی هم بسته به چیز روحیات خودش یه جور عشق می‌ورزه، یه جور دقیقاً چیز میکنه. که اتفاقا میخوام راجع به این مسئله صحبت کنم. گاهی وقتا صحبت میشه که آقا مثلا ما یه تفریحی داریم، خب و بهش میپردازیم، باهاش خوش میگذرونیم، بهش اهمیت میدیم، بعد راجبش صحبت میکنیم و اتفاقا این تفریح مشترکه. تمام ببین اگر قرار باشه که کار بکنیم، خب کار همیشه یه بخش جدی ماجراست، سخته و مشکلاتی داره که اجباراً باید تحملش بکنیم. یکی از اون چیزایی که من همیشه به بچه‌ها توی کارگاه میگم اینه، میگم ببینید ما مردا از زمانی که خودمون رو میشناسیم مجبوریم کار بکنیم، حداقل تو ایران مجبوریم که آره کار بکنیم. اگر اون کار رو کار جوری باشه که ما دوستش داشته باشیم خیلی بهتره. اگر اون کاری که دوستش داریم در محیطی باشه که دوستش داریم باز خیلی بهتره. خب یعنی برسونیم به یه تفریح، یعنی کار میکنیم انگار داریم تفریح میکنیم، این لذت بخش‌تره و آدم مثلا بدون خستگی میتونه اینه که اینه که روح داره کار ما. خب اینه که ما از سر اجبار نیستیم، از سر عشق، از سر علاقه است، از سر دوست داشتنه، از سر اون تفریح است. اون تفریح مشترکه، کاریه که دوست داریم. که جالب. من اینو تقریبا به این مفهوم رسیدم. اوایل اصلا برام چیز نبود، کار چیزیه که بهم پول بده، چیزیه که کاسبی یاد بگیرم. بعد هی عوض شد، به خصوص بعد از یوتیوب اصلا دیگه کار تصویر رو دوست داشتم، از اون ور علاقم گوشی و اینا بود، موضوع آیفون اصلا هی اضافه شد، هی تازه اصلا فهمیدم که آقا این حرف چقدر مهمه، چقدر مهمه واقعا. و اینم واقعا
انقدر دنیای پیپ غنیه که مطمئنم قشنگ یه لذتی هستش توی تولیدش، یه دقیقا عشقی هست، دقیقا عشق توشه. آقا یه سوال ذره خارج از بحث، این عددهایی که روی پیپا هست اینا سری بندی داره؟ چی عدد شیپه، خب یعنی کد شیپه. این ببینید شیپ یعنی فرم کاسه یا کاسه و بله، اسم ببین با هم. الان مثلا در قالب کلی همین پیپی که دست شما هست 206 زده 206 آره، کدش 206. هست. آره این دابلین بنت. خب برای اینکه تولید دابلین میشه کننده ها کاسه، بنت میشه استن. برای اینکه تولید کننده ها بتونن آزادانه خلاقیت داشته باشن و بتونن راحت به اون چیزی شیپی که مثلا میخوام فرم بدن یا یه حالت جدیدی واسش به وجود بیارن بدون اینکه در معرض انتقادهای چیز قرار بگیرن. یعنی اینکه مثلا آقا دابلین مثلا این شکلی نیست، بالاش باید اینقدر باشه، پایینش اینقدر باشه، پنت این شکلی نیست، یه خمی باید باشه، از اینجور مسائل تو اصولش خیلی چیز نکنن و آزادانه بتونن طراحی بکنن. میان چیکار میکنن؟ برای شیپ هاشون کد انتخاب میکنن به جای اینکه ببینیم به جای دابلین اینکه اسم بنت. بدن. آره. سلام، حال شما؟ آقا چه طوفانی شد، میخوایم جمع‌بندی بکنیم، ببخشید. بهتره که آره تمامش طوفان شد بکنیم. تا باد نوردتمون. آقا خیلی افتخار سلامت دادیم، باشید. واقعا خیلی محبت کردیم خواهش میکنم و افتخاریه برای من افتخار من که بوده. بالاخره با هم یه ویدیو مشترک داریم توی این خدا رو 100,000 مرتبه شکر، برای من که افتخار بوده. قربونت برم، سلامت باشی. آقا بهتره که آره بریم. خیلی خوشحال شدم، سلامت. مرسی. واقعا هم طوفان شده. آره آقا بریم تو خونه.